این وصیت‌نامه رو دارم با وایس تقدیم کنم به همه خانواده. از عشقم بگم نه، از دوستم نه. آها، اول از مامانم میگه. مامانی یادت از دستم عصبانی میشدی؟ میگفتی ایشالا جوون بمشی بچه. دیدی تو جوونی رفتن؟ یادت میگفتی خیر نمیدی؟ از زندگیم خیر ندیدم. دیدی داد گرفت مامان. و حالا واسه چی داری گریه میکنی؟ چرا داد میزنی میگی تو رو خدا پاشو؟ مامانم صداتو میشنوم ولی نمیتونم جواب تو بدم. رفقا تو رو خود شما دیگه به خاطر من گریه نکنی، به خاطر منی که ارزشی واسه تون نداشتم. صدام نزنید لامصبا، صدام نزنید که بیدار شه. به خدا نمیتونم، واسه همیشه خوابیدم. یه چی بگم؟ به این زودی خاکم نکنید، دوباره غسلم بدید. آقا دلم هنوز خونه. عشقم بیشتر این حرف با تو دارم. حرفای دلم رو هیچ وقت هیچی نفهمید. فقط یه روز موجه ها میفهمم. میدونی که روزی که زیر خاک گلمون دارم به تارت میگم. عشقم گریه نکن، نبینمش که تو. فقط یه خواهش دارم ازت، به مردشون بگو ناخوناشو کوتاه کنه. بدن سرخ میگه بگو مادرم کنه. رفتنی باید منم رفتم حتی آخر